سلام دوستان، امروز میخوایم راجع به اینکه چه شهرهایی رو باید انتخاب بکنیم برای زندگی و چه معیارایی مهمه بحث کنیم و آپشن هایی که داریم برای پیدا کردن خونه یا خوابگاه چیا هستند. از این سایت میتونید چک بکنید که ایمنی شهرتون یا سطح زندگی توی شهری که میخواید برید چجوریه. اینجا شهری که میخواید رو مینویسید، مثلا اورلئان. میتونید ببینید که محیطش چجوریه، حمل و نقلش چه امتیازی داره از 10، امنیتش چطوره، وضعیت سلامتی تو این شهر چطوره، ورزش و فعالیت‌های سرگرم کننده یا فرهنگش چطوره، وضعیت آموزش تو شهر به چه وضعیتیه، تجارت شهر و در کل کیفیت زندگی تو اون شهری که میخواید برید چجوریه. اورلئان 5.29 همونجوری که میبینید سانتش کمه، یعنی یک مقدار پیدا کردن دکتر اونجا کمتره، آبش بیشتر آهکیه. پس اگه سلامت حتما جزء آپشنایی هست، بعد انتخاب بودجه میتونید از اینجا تصمیم بگیرید که شهری که میرید خوبه یا نه، یا میتونید انتخابش بکنید چجوری، یا بیشتر برای مناطق پاریس برای اینکه بدونید امن جایی که میرید یا نه و خونه رو اونجا بگیرید یا نه. میتونید از این وبسایت اتاقی که میخواید رو شهری که میخواید رو انتخاب بکنید. برای پیدا کردن اتاق شما چند تا آپشن دارید. کروس خوابگاه‌های دولتیه که معمولاً 9 متر حداقلشه که 9 متراش چند تا آپشن داره. یه آپشن سرویس بهداشتی یا حمام داخل اتاق نیست، در یک راهرو با سایر اتاقها شیره و فقط یه تخت تو اتاقه و یه دونه میز. آپشن دیگه 9 متری حالتیه که سرویس بهداشتی یا حمام داخل اتاقه و کلا 9 متر اتاق حدوداً تا پارسال 258 بود. بسته به شهر و موقعیتش متفاوت قیمتا. آپشن بعدی آپشن استدیوه که بین 15 متر تا 30 متر میتونه باشه. 20 مترش 408 بود که آشپزخونه داخل اتاق، سرویس بهداشتی یا حمام داخل اتاق، تخت و میز رو دارید. آپشن دیگه‌ای که دارید T1 میتونید بگیرید، T2 یا کولوکاسیون که کولوکاسیون اتاقتون مال خودتونه بسته به شرایطی که داره. یه قسمت میتونه آشپزخونه یا میتونه سرویس بهداشتی یا حمام مشترک باشه بین چند نفری که هست. پس توی کروس میتونید که خوابگاه‌های دولتی رو انتخاب بکنید. اگه این آپشن براتون سخت بود، چون که کروس معمولا برای بچهای لیسانس، بچهایی که برای لیسانس میان یا برای مستر و دکترا خیلی آسون تره گرفتنش تا بچهای دوره زبان، و این مهمه که زود درخواست بدید چون که کروس زود پر میشه. بعد امتحانات قبل تابستون اگه درخواستتون رو دادید که خیلی شرایط بهتریه برای بررسی پرونده‌تون و آخرای شهریور، چون بیشتر بچه‌ها دارن برمیگردن به خوابگاه‌هاشون و زمانی است که دتا دلیو انجام میشه، یعنی
میان بررسی میکنن که اتاق چیزیش خراب نشده باشه یا همه چی سالم باشه. بر همین یک مقدار گرفتن پاسخ مثبت بر کروس غیر ممکن میشه، چون حتی اگه اتاق هم داشته باشن ترجیح میدن وقتی رو که دارن برای بچه‌هایی که قبلا ثبت نام کردن بذارن و سرشون شلوغه و به شما میگن که هیچ اتاقی نداریم و ممکنه اکتبر و نوامبر هم تا اوایل نوامبر هم به شما اتاقی ندن، چون که همچنان سرشون شلوغه یا فشار کاری که بهشون اومده رو ترجیح میدن ماه اکتبر رو یکم فشار رو کاهش بدن. و همین قبل تابستون اگه درخواست بدید بهترین وقتشه و پروندهتون میتونه بررسی بشه. آپشن دیگه ای که میتونید ازش خونه بگیرید استوداپارت که مقداری ودیعه رو سایت استوداپارت خودش ازتون میگیره. بسته به خونه ای که انتخاب میکنید این مقدار متفاوته و بسته به شهری که انتخاب میکنید خونه‌ای که و متراژی که داره، کلوکاسیون استدیو یا چجوری شرایط خونه، مقداری که سایت استوداپارت برمیداره بر خودش متفاوته. ولی خب این میتونه خیالتون رو تخت کنه که خونه‌ای که میگیرید کلاهبرداری نیست، چون بعدش میتونید از طریق سایت پیگیری کنید. گاهی این شرایط پیش میاد که اون خونه رو بنگاهی روی سایت گذاشته، پس شما بجز هزینه‌ای که برای سایت استودوپارت باید بدید، باید هزینه بررسی دوسیه یا پروندهتون توسط اون بنگاهی رو بدید. پس گاهی 2 بار باید فrais d'inscription یا فrais d'administration برای دوسیه رو پرداخت بکنید. بسته به کروس یا لژمانی که میرید یا خونه‌ای که پیدا میکنید ممکنه که 1 برابر اجاره، 2 برابر یا حتی نهایتاً 3 برابر اجاره رو ازتون بگیرن به عنوان ودیعه. این پول پیش اون سوبخطر یا منشی یا اون قسمتی که پرونده بررسی میشه یا پیش بنگاهی میمونه تا وقتی که شما بخواید از اون خونه برید و ممکنه حتی تا 1 ماه بعدش این پول به حسابتون واریز نشه. وقتی وارد خونه میشید دتا دلیو آنترست باید حتما چک بکنید که همه گوشه های اتاق وسایلش سالم باشه، همه چی تمیز باشه، چون بعد اینکه چک بکنید اگه چیزی شکسته باشه یا کثیف تحویل بدید اتاق رو، از مبلغی که پرداخت کردید ودیعه‌ای که دادید کم میکنن و بقیه‌اش رو بهتون پس میدن. معمولا وقتی که میاید برای دتا دلیوی آنتره یه لیست میذارن جلوتون و چیزایی که سالمه رو تیک میزنن. اگه چیزی سالم نیست حتما بهشون اطلاع بدید و تا 10 روز بعد اینکه رفتید تو خونه شما میتونید همچنان اطلاع بدید که این چیز خرابه و توی این قرارداد نوشته نشده. توصیه من اینه که حتما وقتی وارد اتاق میشید از همه جای اتاق فیلم بگیرید، عکس بگیرید و این عکس‌ها رو هم برای اونا بفرستید هم بر خودتون توی پوشه نگه دارید که اگه وقتی خونه رو ترک کردید چیزی شکسته بود و شما نشکسته بودید و خانومی که اونجا دتادلیو آنتخه رو انجام داد برای سوختی متفاوت بود، وقتی اتاق رو ترک کردید فرد دیگه ای اومد شما بتونید اثبات کنید که قبلا شکسته بود و من این کار رو نکردم. چون اگه عکسی نداشته باشید مدرکی نداشته باشید تقریبا ممکن نیست که بتونید پولتون رو پس بگیرید و شاید بیشتر خسارت ازتون گرفته بشه. حتما عکس بگیرید، ویدیوها رو نگه دارید و براشون بفرستید که یک نسخه‌ش هم خودشون داشته باشن که آخر سر اثبات این که اتاق همون جوری بوده و شما همون جوری تحویلش دادید رو بتونید اثبات کنید. این مهمه که
در نظر بگیرید که وقتی میان اتاق رو چک میکنن بر اولین بار فقط 5 دقیقه شاید وقت بذارن یا خیلی کم، در حد 5 دقیقه 10 دقیقه بهتون بگن همه چی عالیه. ولی وقتی که اتاق رو میان تحویل بگیرن از شما، همه چیز رو با جزئیات چک میکنن. احتمال داره تا 1.5 ساعت شما رو همه چیز رو چک کنن ببینن تمیز باشه یا نه. اگه براتون مهمه که ودیعه ای رو که دادید پس بگیرید، حتما همه جا رو خوب تمیز کنید، مخصوصا زیر تخت یا جاهایی که به نظرتون نمیرسه. اگه استدیو حتما ظرفشویی رو باز کنید و حتما چک کنید که همه جا تمیز باشه. اگه خیلی توی اتاق هستید، مثلا 2-3 سال تو اتاق موندید، حتما سعی کنید با دستکش، وایتکس، سیم ظرفشویی، هرچی که مد نظرتون بود اتاق رو تمیز و سفید تحویل بدید. مخصوصا برای شهرهایی که آبش آهکیه مثل اورلان، حتما برای شستن ظرفشویی اون آهک ها رو پاک کنید با سیم ظرفشویی، یا کمدایی که سفیده رو با ژابل که همون وایتکس میشه پاک کنید و اتاق رو تمیز تحویل بدید. آپشن های دیگه ای هم برای خونه هست که شما میتونید یک اتاق داشته باشید توی یک خانواده فرانسوی، با اونا زندگی کنید و بسته به شرایطی که هست میتونه صبحانه یا ناهار و شام با خانواده فرانسوی باشه. ولی اینو در نظر بگیرید که هزینه‌ای که باید تقبل کنید بیشتر از حالت کروس یا حالتیه که خودتون کولوکاسیون میگیرید یا تو استوداپارت استودیو پیدا میکنید. اما خوبی که داره اینه که زبانتون، اگه بر دوره زبانید، زبانتون تقویت میشه، چون میتونید با توی خانواده فرانسوی ازشون بخواید هر روز باهاتون حرف بزنن، اصطلاحات رو یاد بگیرید و باهاتون مثل خانواده خودتون رفتار بشه. توی ویدیوهای بعدی اگه سوالی داشتید راجع به چجوری ثبت نام کردن توی وبسایت کروس یا استفاده از سرویس etudiant.gouv.fr میتونید سوالتون رو بپرسید، یا اگه لازم بود ازم بخواید ویدیویی راجع بهش بسازم. روز خوبی داشته باشید.